سلام. امروز میخوام در مورد جدول سایز بندی باهاتون صحبت کنم و 5 نکته اصلی برای کار خیاطی که خیلی به دردتون میخوره. من فریبا هستم، به کارگاه من خوش آمدین. امروز میخوام نظرتون رو به این جدول سایز بندی جلب کنم. شاید شما جدول سایز بندی های مختلفی رو دیده باشید. ممکنه ته کتاب‌های خیاطی یه سری جدول‌های سایزبندی ببینید. ممکنه جدول‌های سایزبندی با هم دیگه فرق کنه. البته ممکنه که نه، حتما فرق می‌کنه. هر کس ممکنه برای خودش یک اندازه برای سایزبندیش در نظر بگیره. طالب پیش اومده که برین یه فروشگاهی یه لباسی رو بخرید با توجه به اینکه خودتون ذهنیتش رو دارین که سایزتون 38ه. وقتی میری لباس رو میگی من سایزم 38ه و اون آقای فروشنده یا اون خانم فروشنده میاد اون لباس رو به شما میده، میپوشید میبینید که اون سایز برای شما بزرگه، یا برعکس بهتون سایز 38 میده و شما میپوشید میبینید اصلا نمیتونید بپوشید، کاملا بهتون کوچیکه. این به این دلیله که در اون تولیدی یا در اون مزون، در اون فروشگاه جدول سایزش با اون چیزی که شما در نظر داشتین فرق میکنه. یعنی مثلا برای سایز 38 میگم که یک سایز نرماله و خیلی استفاده میشه. تو سایز 38 دور سینه تو این جدول سایزی که من دارم 94. ممکنه کسی که داره یه لباس تولید میکنه از نظر اون کسی که سایزش 38 به جای 94 مثلا دور سینه‌اش 90 و عدد 90 برای سایز 38ش تعریف شده باشه، یا دور باسنش مثلا تو سایز 38 الان ببینید سایز 38 این سایزامونه، میان پایین دور باسن برای سایز 38 در جدول سایز من عدد 98 تعریف شده است، اما ممکنه همین عدد برای اون کسی که اون لباس رو دوخته و لباس به شما تنگ بوده مثلا 94 باشه. اینجوری میشه که شما میگید من سایزم 38ه، چرا این لباس به تن من نمیخوره یا چرا این لباس به من گشاده؟ علتش اینه. حالا هر کی میتونه یک جدول سایزبندی برای خودش در نظر بگیره. جدولی که من اینجا کار میکنم این جدوله با این اندازه ها. یعنی وقتی مثلا من به شما میگم که میخوام یه الگو در بیارم با سایز 40، ببینید سایزها رو این بالا نوشتم، آیتما رو این پهلو نوشتم. وقتی میگم یه الگو میخوام در بیارم با سایز 40، یعنی که دور سینه من 98 سانته، دور کمر من 76 سانته. بچه این سایز نرمالیه که من در نظر گرفتم. یعنی از نظر من کسی که مثلا تو سایز 40 دور سینه‌اش 98 باشه و دور کمرش 76 باشه و دور باسنش 102 باشه، از نظر من اون شخص مانکن سایز 40. جدول سایزها تو سایزهای پایین بچه‌ها اگه خوب دقت کنید عددا 4 سانت میره بالا، یعنی دور سینه تو سایز 34 36 38 40 ببینید داره 4 سانت میره بالا، ولی از سایز 44 به بعد یهو یه جهش ایجاد میشه درش. یعنی وقتی که طرف سایزش میرسه به 46 یا 48 یا 50 در واقع آدم میشه گفت توپلی داره میشه و نمیتونیم 4 سانت این سایز رو ببریم بالا دیگه. از سایز 46 به بعد دیگه این اندازه سایزهای ما تغییر میکنه، تقریبا 8 تا 10 سانت یهو دور سینه و دور باسن ما اضافه میشه. اینو گفتم که اینو در نظر داشته باشین که وقتی تو سایزهای پایین دارین کار میکنید 1 سانت کارتون رو تو الگو تغییر بدین 1 سایز تغییر میکنه، برای اینکه هر الگویی 1/4 بدن ماست، 1/4 پیش، 1/4 1/2 پیش، 1/2
پشت، یعنی هر یک الگو 1/4 بدن ماست. وقتی من 1 سانت تو الگو اضافه میکنم یعنی 4 سانت الگوی من داره گشادتر، یا اگه کمش کنم 4 سانت داره کمتر میشه. پس اینو در نظر داشته باشیم. اینو توی کارهای بعدی حتما بهتون میگم که چجوری یه الگوی سایز 38 رو تبدیل به سایز 36 یا تبدیل به سایز 40 بکنید. من میخوام در مورد 5 نکته اصلی خلیاطی با تو صحبت کنم که خودم توی سالها متوجه شدم که اگه این 5 تا نکته رو در کنار همدیگه داشته باشم میتونم یه کار خیلی عالی ارائه بدم. 5 نکته اصلی چیه؟ 5 نکته اصلی، اولین چیز یک اندازه‌گیری درست و دقیقه. وقتی شما هر چیزی رو که میخواین بدوزین اندازه درست و دقیقش رو بگیرین، یعنی 1/5 کارتون درست شده و هیچ مشکلی براتون پیش نمیاد برای آخر کارتون. اندازه‌گیری درست فقط در رابطه با یک شخص نیست، یعنی فقط شما یک لباس می‌خواید بدوزین نیست. شما یک پرده‌ام برای خونه‌تون می‌خواید بدوزین، باید اندازه دقیق پنجره‌تون رو بگیرید. یا هر چی، یک کاور می‌خواید برای چرخ خیاطیتون بدوزین، باید اندازه دقیقش رو بگیرید. پس اندازه‌گیری دقیق جزو اون نکات اصلی خیاطیمونه. نکته دوم، رسم یک الگوی مناسبه. ما باید برای هر شخصی الگوی مناسب اون شخص رو رسم کنیم. اگه قرار باشه فقط طبق اندازه‌ای که اینجا داریم، طبق اندازه این جدول سایز بندی لباس بدوزیم، این واقعا میشه اون شخصی که ممکنه. ولی خب به طور معمول خیلی از آدم‌ها 2 سایزه هستن. بعضی سینه‌های برجسته دارن یا باسن برجسته‌ای دارن، یا کلا سایز بالاتر و پایین‌ترشون سایزشون با هم دیگه کلا فرق می‌کنه. به این کار توی الگو میگیم درست کردن ایرادهای اندامی. میگیم این شخص ایراد اندامی داره. ایراد اندامی به اون معنی نیستش که بگیم شخص یک مشکلی در بدنش داره. نه، مثلا خب سینه‌هاش برجسته تر است، اندازه های این اندازه های ممکنی ماست، یا باسن برجسته‌ای داره، یا فاصله سینه‌اش بیشتره یا کمتره. کلا اینا رو میگیم ایرادهای اندامی. یا بعضی رو دیدیم بچه‌ها پشتشون ممکنه یه خورده برجستگی داشته باشه و اینا باعث میشه که مثلا پشت لباسشون رو ببره بالا، بهش میگن ایرادهای اندامی. وگرنه هیچ مشکل دیگه توی این جمله نیست. ایرادهای اندامی یعنی درست کردن الگو دقیقاً اندازه اون شخص، عین اندام اون شخص. نکته سوم خیلی نکته مهمیه، اتوکاری درسته. اتوکاری فقط این نیست که شما لباس رو بدوزیم و اتو کنید. خیلی وقتا ما هنوز پارچه‌ای که نبریدیم اتو میزنیم. وقتی هم که میبریم دوباره ممکنه اتو کنیم. بعضی پارچه‌ها که میگم قبل از این برش باید اتو بخوره، پارچه‌هایی که توش پلی استر داره. اگه اول اونا رو اتو نزنید، بعد ببرین، بعد بیاین درزو بدوزین و بعد اتو بزنید، قسمتی که اتو زدید درزا کوتاه میشه و لباستون جمع میشه و هم مسلما بهتون کوچیک و کوتاه میشه. پس بهتر خیلی از لباس‌ها اول پارچش اتو بشه، بعد الگو انداخته بشه، بریده بشه و بعد از اون شروع کنیم به برش پارچمون. نکته چهارم، برش پارچتون با یه قیچی تیزه. قیچی تیز باعث میشه که پارچتون تمیز و مرتب بریده باشه. اگه قیچی کند کار کنید ممکنه کتفتون درد بگیره، گردنتون درد بگیره، دستتون آسیب ببینه. خیلی از خیاطا شست دستشون و این قسمت دستشون درد میکنه به خاطر اینکه از قیچی‌های خیلی مناسب معمولا استفاده نکردن. قیچیاتون رو تیز کنید، سعی کنید همیشه با قیچی تیز بکنید. یه چیزی هم که بچه‌ها می‌خواستم بهتون بگم که مواظب باشین قیچیاتون زمین نیفته. وقتی قیچی زمین می‌خوره این دو تا تیغه از هم فاصله هاشون کم یا زیاد میشه و این باعث میشه که خوب برش نخوره و به قول معروف یه اصطلاحی خریدارم میگن انگار پارچه رو گاز گرفته. به جایی که ببره پارچه میره لای قیچی و این کارتون رو خراب میکنه. پس حواستون به قیچیاتون باشه. نکته آخر که آخرین مرحله برای کار خیاطیه، دوخت تمیز و مرتب و دونستن تکنیک‌های دوخته. یادتون باشه که باید چرختون رو تمیز کنید. خیلی نمیخواد روغن کاری کنید. مهم اینه که خاکی که تو چرختون هست رو تر و تمیزش کنید، مرتبش کنید. از نخ مناسب چرختون استفاده کنید. از نخ‌های همرنگ پارچتون استفاده کنید برای دوخت. تکنیک‌های دوخت رو یاد بگیرید که بتونید راحت بدوزید. اینا همه در کنار هم باعث میشه شما یک کار عالی ارائه بدید. یعنی وقتی شروع به کار میکنید اگه این 5 نکته رو
با هم در کنار هم داشته باشین ترسی از خیاطی ندارین. انقدر خیاطی براتون آسون و راحت میشه، انقدر با لذت کار میکنین که وقتی کارتون تموم شه واقعا کیف میکنین. خب یه چند تا توضیح در مورد مجله‌های خیاطی بهتون بدم. یکی از اون مجله‌های خیاطی بورداست و یکیش هم ژورناله. بورداها مجله‌هایی هستن که توش الگو داره و ژورنال‌ها الگویی توش نداره، فقط شکل و عکسای لباس‌ها رو داره. بچه این مجله بورداست که سالهای سال توی ایران این مجله هست. این مجله رو خانم آنه بوردا کلا پایه‌ریزی کرده. از زمان بعد از جنگ جهانی این کارو کرد که مردم آلمان بتونن خودشون لباسای خودشون رو بدوزن. بعد خیلی طرفدار پیدا کرد، تو خیلی از کشورهای دنیا این ترجمه میشه و فرستاده میشه. استفاده کردن از این مجله خیلی راحته، هم بهتون دفترچه‌ای داده که راهنماست، هم خود الگوهایی که عکساشون رو گذاشته اینجا ما داریم. ببینید حتما یک ویدیو یا 2 تا ویدیو براتون میذارم که آموزش بوردا بهتون بدم، چون خیلی جذابه و خیلی هم راحته. ببینید اینا نقشه هاشه و از توی این نقشه ها همین برگای پوستی که بهتون گفته بودم و میذاریم روش و الگوهاش رو در میاریم. بعد قشنگ رو سایز بندی گذاشته، الگوهایی که میذاره. ببینید میتونید مدلاش رو انتخاب کنید، بعد رو دفترچش پیدا کنید که نقشش کدومه و نقشش رو در میاریم و الگوها رو آماده میکنیم و ازش میدوزیم. پس این یک نوع مجله خیاطی شد که اسمش بود بوردا. بعضی از مجله‌های خیاطی به اسم ژورنالن. ژورنالا بذارید اینو بهتون نشون بدم. ژورنالا دیگه هیچ الگویی توش وجود نداره، فقط مدل‌های لباس عکاسی شده و توی این ژورنال هست و شما با توجه به اینکه الگوها رو یاد میگیرید و ژورنال شناسی رو یاد میگیرید، میتونید هر کدوم از این لباسایی که دلتون میخواد رو برای خودتون بدوزید. الان من اینجا یه ژورنال قدیمی دارم که یکی از دوستای خیلی خیلی خوب من برام آورده. این ژورنال بچه‌ها مال سال 1900 و بذارید دوباره نگاه کنم ببینم، دیده بودم 1968. ببینید چقدر این ژورنال قدیمی هست. از این سمت بازش کنم. یه چیزی هم در مورد الگوهای مدل‌های ژورنال می‌خواستم بهتون بگم. این ژورنال با اینکه مال 40-50 سال پیشه، اما وقتی ورق می‌زنیم و نگاه می‌کنیم می‌بینیم بعضی از این لباس‌ها دوباره داره مدلاش تکرار میشه. این یعنی که مد هر چند سال یک بار، 30 سال 40 سال یک بار دوباره تکرار میشه. ببینید چقدر ساده و شیکه. من بیشتر کارهایی که بهتون آموزش میدم از ژورنال و بوردا خواهد بود. خیلی هم ممنونم از این دوست عزیزم که این ژورنال رو برای من آورده و یه ژورنال دیگه هم داریم که مال 1978. ببینید خب این خیلی سال بوده تو دستش بوده و همه دوست آشناشون هم میومدن ازش میگرفتن اینا رو و مدل‌ها رو انتخاب میکردن میدادن خیاطا براشون بدوزن. خیلی مدل‌های شیک و ساده‌ای هست. ما میخوایم رو همین رویه توی این فصل با شما کار کنیم، لباس‌های ساده میخوایم با هم کار کنیم، چیزایی که آسون باشه و شما دوستای عزیزم به راحتی بتونین بدوزینش.